ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ای بسا که کافران آرزو می کنند ای کاش مسلمان می بودند. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. بگذار ایشان را تا بخورند و بهره‌مند شوند و آرزو ایشان را مشغول نگه دارد، پس به زودی خواهند فهمید. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما اهل هیچ دیاری را هلاک نکردیم مگر اینکه برای آن از پیش موعدی تعیین شده. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. هیچ گروهی از وقت معین خود سبقت نمی کند و نه هم عقب می ماند. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. و گفتند ای کسی که بر تو قرآن نازل شده است واقعا که تو دیوانه‌ای. لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. اگر از راست گویان هستی پس چرا فرشتگان را پیش ما نمی آوری؟ ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين. ما فرشتگان را نمی فرستیم مگر به حق. اگر فرستاده شوند در این هنگام به آنهایی که خواستار آمدن فرشتگان شده اند مهلت دادن نمی شود. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. ما بیگمان قرآن را نازل کردیم و ما بیگمان آن را نگهبانیم. ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين. و بیگمان پیش از تو نیز در میان اقوام پیشین پیامبران را فرستادیم. وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. هیچ پیامبری و ایشان نمی آمد مگر آنکه او را استهزا می کردند. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين. این چنین آن استهزا را در دلهای مجرمین راه می دهیم، با این هم به آن ایمان نمی آورند و بیگمان سنت پیشینیان نیز به این منوال گذشته است. ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون. و اگر بر ایشان دری از آسمان بگشاییم و ایشان مرتبا در آن بالا روند البته میگویند واقعا چشمان ما بسته شده بلکه ما قومی هستیم جادو شده. ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين وحفظناها من كل شيطان رجيم إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين. و بیگمان در آسمان برج‌های آفریدیم و آن را برای بینندگان زینت دادیم و آن را از هر شیطانی رانده شده حفظ کردیم مگر آنکه کسی استراق سمع کند پس نیزه روشن آتشین او را تعقیب می کند. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون. و زمین را گستردیم و بر آن کوهها را همچون لنگری قرار دادیم و در آن از هر چیزی به گونه موزونی رویانیدیم. وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين. و در آن برای شما اسباب معیشت ساختیم و نیز برای آنانی که شما روزی دهندهشان نیستید. وإن من شيء إلا عندنا خزائنه
خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم. و هیچ چیزی نیست مگر اینکه خزائن آن نزد ماست و ما آن را فرود نمی آوریم مگر به اندازه معینی. وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين. و بادهای باردار کننده را فرستادیم، آنگاه از آسمان آب فرو ریختیم و شما را با آن سیراب گردانیدیم، در حالی که شما توانایی ذخیره کردن آن را ندارید. وَإِنَّا لَنَحْنُ نُحْيِي وَنُمِيتُ وَنَحْنُ الْوَارِثُونَ. و این ما هستیم که زنده میگردانیم و میمیرانیم و ما وارث همه اشیا هستیم. وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَقْدِمِينَ مِنكُمْ وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَأْخِرِينَ. و بیگمان آنانی را که پیش قدم شده اند شناخته ایم و بیگمان آنهایی را که عقب مانده اند نیز شناخته ایم. وَإِنَّ رَبَّكَ هُوَ يَحْشُرُهُمْ إِنَّهُ حَكِيمٌ عَلِيمٌ. و بیگمان این پروردگار توست که ایشان را حشر می کند، حقا که او صاحب حکمت و داناست. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَإٍ مَسْنُونٍ. بیگمان انسان را از گل آواز دهنده بدبوی متغیر آفریدیم. وَالْجَانَّ خَلَقْنَاهُ مِنْ قَبْلُ مِنْ نَارِ السَّمُومِ. و جن را از پیش از آتش گرم و سوزان آفریدیم. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي خَالِقٌ بَشَرًا مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَإٍ مسنون. و بیادار وقتی را که پروردگارت به فرشتگان گفت بیگمان من انسان را از گل آواز دهنده بدبوی متغیر آفریننده ام. فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ. پس چون پیکر او را راست کردم و در آن از روح خود دمیدم، پس به او سجده کنان بیفتید. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين. پس همه فرشتگان یک جایی سجده کردند جز ابلیس که ابا ورزید از آن که با سجده کنندگان باشد. قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين. خداوند گفت ای ابلیس دلیل تو چیست که با سجده کنندگان نمی باشی؟ قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون. گفت من هرگز حاضر نیستم بشری را سجده کنم که او را از گل آواز دهنده بدبوی متغیر آفریده. قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين. خداوند گفت از آنجا بیرون شو زیرا تو رانده شده ای و بیگمان تا روز قیامت بر تو لعنت است. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. گفت ای پروردگار من پس مرا تا روزی که مردگان برانگیخته شوند مهلت ده. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. خداوند گفت پس بیگمان تو از جمله مهلت یافتگانی تا روز وقت مقرر شده یعنی قیامت. قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين.
گفت ای پروردگار من، به سبب آنکه مرا گمراه کردی، بیگمان من نعمتهای روی زمین را بر ایشان زیب و زینت می دهم و بیگمان همه ایشان را گمراه می سازم مگر بندگان مخلص تو از ایشان. قال هذا صراط علی مستقیم. خداوند گفت این روش بندگان صالح راهی است راست بر من، یعنی بر خود لازم گرفتم که این بندگان را رهیاب سازم. این عبادی لیس لك علیهم سلطان الا من اتبعك من الغاوین. بیگمان تو بر بندگان من تسلط نخواهی یافت مگر آن عده از گمراهان که از تو پیروی می کنند. وَإِنَّ جَهَنَّمَ لَمَوْعِدُهُمْ أَجْمَعِينَ لَهَا 7 أَبْوَابٍ لِكُلِّ بَابٍ مِّنْهُمْ جُزْءٌ مَقْسُومٌ. و بیگمان دوزخ وعدگاه همه ایشان است، آن را 7 در است، برای هر دری گروهی از این گمراهان مشخص شده‌اند. إن المتقین فی جنات وعیون. بیگمان پرهیزگاران در بهشت‌ها و در کنار چشمسارها می باشند. ادخلوها بسلام آمنین. و ایشان به قسم تهنیت گفته می شود با سلامتی و امنیت به آن درآیید. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. هر کینه را که در سینه دارند می زداییم، برادروار بر تخت‌های به مقابل یکدیگر قرار دارند. لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين. در آنجا و ایشان رنجی نمی رسد و نه هم از آنجا بیرون شدنی اند. نبئ عبادی انی انا الغفور الرحیم و ان عذابی هو العذاب الالیم. بندگانم را خبر بده که بیگمان منم آن آمرزنده مهربان و در عین حال این عذاب من همان عذاب است دردناک. ونبئهم عن ضيف إبراهيم. و ایشان از مهمان ابراهیم خبر بده. إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون. چون بر او داخل شدند به او سلام گفتند، ابراهیم گفت بیگمان ما از شما ترسناکیم. قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم. گفتند مترس، بیگمان ما به تو پسری دانا را مژده می‌دهیم. قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون. گفت آیا با وجود این که پیریم فرا رسیده مرا بشارت دادید، پس به چی چیز مژده می‌دهید؟ قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين. گفتند ما تو را به حق مژده دادیم، پس از زمره ناامیدان مباش. قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. گفت چی کسی از رحمت پروردگارش ناامید می شود جز گمراهان؟ قال فما خطبكم أيها المرسلون. گفت ای فرستادگان خدا، پس مأموریت شما چیست؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين. گفتند بیگمان ما به سوی قوم گناهکار فرستاده شده ایم مگر خانواده لوط، بیگمان ایشان همه را یک جا نجات خواهیم داد جز زنش، مقدر داشتیم که او واقعا از بازماندگان است. فلما جاء آل لوط المرسلون
قوم منكرون. پس چون فرستادگان نزد آل لوط آمدند، او به فرشتگان گفت بیگمان شما گروه ناشنایید. قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون. گفتند بلکه ما به تو همان چیزی را آوردیم که ایشان به آن شک داشتند. وأتيناك بالحق وإنا لصادقون. به تو چیزی را آوردیم که حق است و ما واقعا راستگوییم. فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون. پس در پاسی از شب خانواده ات را از شهر ببر، عقبشان حرکت کن و هیچ کدام از شما به عقب ننگرند و بلکه مأمور شده اید بروید. وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين. این را نیز به وی وحی کردیم که بیگمان در صبحگاهان بنیاد آنها برکنده می شود. وجاء أهل المدينة يستبشرون. ساکنان شهر به سوی منزل لوط آمدند در حالی که به یکدیگر از مهمانان خوشروی لوط بشارت می‌دادند. قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون واتقوا الله ولا تخزون. لوط گفت بیگمان اینها مهمانان منند، پس ما را رسوا نکنید و از خدا بترسید و ما را خجالت ندهید. قالوا أولم ننهك عن العالمين. گفتند آیا تو را از حمایت جهانیان منع نکرده بودید؟ قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين. گفت اینها دختران منند، اگر میخواهید کاری مشروع انجام دهید از ایشان به حیث زن نکاحی خود استفاده کنید. لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. قسم به زندگانی تو ای پیامبر، ایشان در نشه مستی خود سرگردان می باشند. فأخذتهم الصيحة مشرقين فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل. و همین که خورشید سر برکشید ایشان را صدای هولناک فرو گرفت، پس ما شهرهایشان را زیر و رو کردیم و بالای آن را پایین قرار دادیم و بر ایشان سنگهای از گل پخته بارانیدیم. إن في ذلك لآيات للمتوسمين. بیگمان در این قصه نشانه هایی است برای علامه شناسان، یعنی مردم با فراست. و اینها لبسبیل مقیم. این فی ذلك لآیة للمؤمنین. این شهرها در راه آمد و شد مردم واقعا، حقا که در این نشانه است برای مؤمنان. وَإِن كَانَ أَصْحَابُ الْأَيْكَةِ لَظَالِمِينَ فَانْتَقَمْنَا مِنْهُمْ وَإِنَّهُمَا لَبِإِمَامٍ مُبِينٍ. و بیگمان ایکه نیز از ستمگاران بودند، لذا از آنها انتقام گرفتیم و آن هر دو شهر بر سر راه آشکار قرار دارند. ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين. و بیگمان اهل هجر نیز پیامبران را تکذیب کردند، ما آیات خویش را به آنها دادیم ولی ایشان از آن رو گردان بودند. وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين فأخذتهم الصيحة مصبحين. ایشان خانه های امنی را از کوه ها برای خود می تراشیدند،
پس ناگاه صدای هولناک ایشان را صبحگاهان گرفت. فما اغنى عنهم ما كانوا یکسبون. پس آنچه را به دست می آوردند از ایشان عذاب خدا را دفع نکرد. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. و ما آسمان ها زمین و آنچه را در بین آنهاست نیافریدیم مگر به حق و بیگمان قیامت آمده نیست، لذا از ایشان به گذشت نیکو دروزد. إن ربك هو الخلاق العليم. بیگمان پروردگار تو هم اوست آفریننده و دانا. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. و بیگمان به تو 7 آیه از دوتایی ها یعنی آیات 7گانه سوره فاتحه را که مکرر خوانده می شود و قرآن عظیم و شأن را دادیم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. چشمان خود را به آنچه به گروه های از ایشان دادیم مدوز و بر ایشان اندوهگین مشو و بال خود را بر مؤمنان بگستر. وقل إني أنا النذير المبين. و بگو حقا که منم آن بیم دهنده آشکار. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. بر شما چنان عذابی را نازل کنیم که بر تقسیم کنندگان نازل گردانیدیم، آنهایی که قرآن را متفرق ساختند، یعنی بعضی را قبول و برخی را رد کردند. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. پس قسم به پروردگارت که البته از همه ایشان سوال کنیم از آنچه می کردند. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. پس آشکارا ساز آنچه را به آن مأمور می شوی و از مشرکان روی برتاب. إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. حقا که ما در برابر تمسخر کنندگان تو را بسنده ایم، آنانی که با خدا معبودی دیگر را قرار می دهند ولی به زودی به خط پی می برند. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. ما واقعا میدانیم از سبب آنچه میگویند سینه‌ات تنگ میشود، پس پروردگارت را به پاکی یاد کن و از زمره سجده کنندگان باش و پروردگارت را پرستش کن تا هنگامی که به تو یقین یعنی مرگ فرا رسد. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بی اندازه مهربان نهایت باره. أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون. فرمان خدا فرا رسید، پس به آن شتاب مکنید، پاکی مر او راست و برتر است از این که به او شریک می آورند. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. فرشتگان را با وحی و اراده خود بر هر کی از بندگان خود که بخواهد نازل می گرداند
و به آنها دستور می‌دهد مردم را برحذر دارید به این که بیگمان معبودی جز من نیست، لذا از من بترسید. خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. آسمان ها و زمین را به حق آفرید، برتر است از آن که به او شریک قرار می‌دهند. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. انسان را از نطفه آفرید و سرانجام او ستیزنده آشکارایی شد. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون. و چارپایان را برای شما آفریده است، در آنها برای شما لباس و منفعت‌های دیگری است و از گوشت و شیر آنها می‌خورید. ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون. و چون شامگاهان آنها را به استراحتگاه‌هایشان میرانید و حینی که صبحگاهان ایشان را به چراگاه‌ها میبرید، در آنها برای شما زینتی است. وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم. و بارهای سنگین شما را به شهر حمل می کنند که شما بدون این چارپایان به آن رسنده نیستید مگر به تن دادن به مشقت، حقا که پروردگار شما واقعا رؤوف و مهربان است. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. و اسبها، قاطرها و خران را آفریدیم تا بر آنها سوار شوید و تا مایه زینت شما باشد و خداوند وسایل حمل و نقل دیگری را می آفریند که شما نمی دانید. وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين. و خداوند بر خود لازم گرفته است که به راه راست راهنمایی می کند، ولی راه های کج هم است و اگر خدا می خواست همه شما را رهیاب می ساخت. هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون. اوست که از آسمان آب را نازل کرد که آشامیدنی شما از آن است و از آن نباتات شما سیراب می شود و در آن حیوانات خود را می چرانید. ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. به وسیله آن آب برای شما غله، زیتون، خرما، انگور و از هر نوع میوه ها را می رویاند. بیگمان در این نشانه است برای مردمی که فکر می کنند. وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. و برای شما شب، روز، آفتاب و ماه را رام گردانید و نیز ستارگان به حکم او رام شده اند، حقا که در این نشانه هایی است برای مردمی که می‌فهمند. وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون. و آنچه را برای شما در زمین با رنگ‌های گوناگون آفرید نیز دست آموز شما گردانید، بیگمان در این نشانه است برای مردمی که پند می‌گیرند.
وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. و اوست که بحر را دست آموز گردانید تا از آن گوشت تازه بخورید و از آن زیور بیرون آرید که آن را می پوشید و کشتی ها را می بینی که سینه دریا را می شگافند و تا با وسیله تجارت از فضل خداوند بهره اندوز شوید و تا باشد که شما سپاسگزار شوید. وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون وعلامات وبالنجم هم يهتدون. و در زمین کوههای محکم پابرجا کرد تا مبادا شما را بجنباند و رودبارها و راهها را آفرید تا باشد که رهیاب شوید و نیز نشانها را آفرید و به وسیله ستارگان ایشان یعنی انسانها رهیاب می شود. افمن یخلق کمن لا یخلق افلا تذکرون. آیا کسی که می آفریند مانند کسی است که نمی آفریند؟ آیا پند نمی گیرید؟ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا إِنَّ اللَّهَ لَغَفُورٌ رَحِيمٌ. و اگر نعمتهای خدا را حساب کنید آنها را هرگز شمار کردن نمی توانید، حقا که خداوند آمرزنده و مهربان است. والله يعلم ما تسرون وما تعلنون. و خداوند آنچه را پنهان می کنید و آنچه را آشکار می کنید می داند. والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. و آنانی را که به جز خدا می پرستند چیزی را نمی آفرینند بلکه خودشان آفریده می شوند. اموات غیر احیاء وما يشعرون ایان یبعثون. مردگانی اند بدون زندگانی و نمیدانند که چه وقت برانگیخته می شوند. الهكم اله واحد فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون. خدای شما خداوند یگانه است و کسانی که با آخرت ایمان نمی آورند دلهایشان منکر حق است و هم ایشانند سرکش. لا جرم ان الله يعلم ما يسرون وما يعلنون انه لا يحب المستكبرین. لاجرم آنچه را ایشان پنهان می دارند و آنچه را آشکارا می کنند خداوند می داند، بیگمان او سرکشان را دوست ندارد. و اذا قیل لهم ماذا انزل ربكم قالوا اساطیر الاولین لیحملوا اوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون. و چون به ایشان گفته شود چیست آنچه پروردگار شما نازل کرده است میگویند افسانه های پیشینیان است تا بار گناهان خود را روز قیامت به طور کامل به دوش کشند و نیز قسمت از بار گناه کسانی را که بر اساس نادانی آنها را گمراه کرده اند. آه چی بد است بار گناهی که آن را به دوش می کنند. قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون.
بیگمان کسانی که پیش از ایشان بودند نیز دسیسه چیدند، پس خداوند ریشه ایشان را از بیخ و بن برکشید. سقف بر ایشان از بالای سرشان فرو ریخت و عذاب از جایی به سراغشان آمد که هرگز احساس نمی کردند. ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين. سپس در روز قیامت خداوند ایشان را رسوا می کند و می گوید کجایند شریکان من که به خاطر ایشان با خداجویان منازعه می کردید؟ کسانی که برایشان علم داده شده می گویند بیگمان رسوایی و بدنامی امروز بر کافران است. الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون. آنانی که فرشتگان روحشان را در حالی میگیرند که بر خود ستمگار بودند، پس ایشان تسلیم میشوند و میگویند ما عملی دی انجام نمیدادیم. آری بیگمان خداوند و آنچه میکردید داناست. فادخلوا ابواب جهنم خالدین فیها فلبئس مثوى المتکبرین. پس به درهای دوزخ درآیید، برای همیشه در آن به سر برید و چی بد جایی است جایگاهی سرکشان. وقیل للذین اتقوا ماذا انزل ربكم قالوا خيرا للذین احسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقین. و چون به پرهیزگاران گفته شود چیست آنچه پروردگار شما نازل کرده است، میگویند خیر را. برای کسانی که در این دنیا نیکوکاری کردند خوبی می شود و بیگمان سرای آخرت از آن هم بهتر است و هر آینه آخرت سرای نیکو برای متقیان است. جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين. بهشت‌های جاودانی که به آن داخل می شوند از زیر درختان آنها جویبارها جریان دارد. در آنجا برایشان هرچی بخواهند فراهم می شود. خداوند پرهیزگاران را به دین گونه مزد می دهد. الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. آنانی که فرشتگان روحشان را در حالی میگیرند که پاکیزه اند، فرشتگان برایشان میگویند سلام بر شما باد، داخل جنت شوید به سبب آنچه میکردید. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. آیا کافران جز به آمدن فرشته یعنی در هنگام قبض روح یا فرمان پروردگارت در روز قیامت انتظار میکشند؟ کسانی که پیش از ایشان بودند نیز چنین کردند و خدا بر ایشان ستم نکرد، بلکه ایشان خود بر خویش ستم میکردند. فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
پس به ایشان جزای اعمال ناشایسته‌ای که انجام میدادند رسید و چیزی که به آن تمسخر میکردند آنها را فرا گرفت. وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين. مشرکان گفتند اگر خداوند میخواست هیچ چیزی را به جز او پرستش نمی کردیم، نه ما و نه هم پدران ما، و نه بغیر از فرمان وی چیزی را حرام می دانستیم. کسانی که پیش از ایشان بودند نیز چنین کردند. ولی آیا بر پیامبران جز ابلاغ آشکارا چیزی دیگری هست؟ ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. و بیگمان در هر امت رسول با این فرمان فرستادیم که خدا را پرستش کنید و از بتان بپرهیزید. از ایشان کسی بود که خدا او را هدایت کرد و از ایشان کسی بود که بر وی گمراهی متحقق گردید. پس در زمین سفر کنید و بنگرید که تکذیب کنندگان حق به چی سرنوشته دچار شدند. إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين. هر قدر بر هدایت ایشان حریص باشی، پس بیگمان خدا کسی را که گمراه می سازد هدایت نمی کند و ایشان را یاری دهنده نیست. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. و شدیدترین سوگندهایشان را به خدا میخورند که کسی را که بمیراند بر نمیانگیزد. نه خیر، این وعده است بر وی لازم، یعنی بجا کردن این وعده را بر خود لازم کرده است، اما اکثر مردم نمیدانند. ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين. ایشان برانگیخته میشوند تا آنچه را در آن اختلاف میکنند برایشان روشن سازد و تا کافران بدانند که واقعا دروغگو بودند. إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون. بیگمان حکم ما برای چیزی که پیدایش آن را اراده کنیم این است که به آن میگوییم شو، پس میشود. والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. و آنانی که برای خدا ترک دیار کردند بعد از آن که به ایشان ستم شده است، در این دنیا ایشان را جای نیکو می دهیم و مزد آخرت ایشان واقعا بزرگتر است اگر می دانستند. آنها که صبر ورزیدند و بر پروردگارشان اعتماد می کنند. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. و پیش از تو نیز جز مردانی را که به ایشان وحی می نمودیم نفرستادیم، پس اگر آگاهی ندارید از مردم با خبر بپرسید. بالبينات والزبر وأنزلنا
الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. ایشان را با نشانه‌های روشن و کتب فرستادیم و به تو نیز کتاب را نازل کردیم تا آنچه را به مردم نازل شده به ایشان بیان کنی و تا باشد که ایشان فکر کنند. أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون. آیا آنانی که توطئه‌های شومی میچینند از این ایمن شدند که خداوند ایشان را به زمین فرو برد یا به ایشان عذابی از جانب بیاید که ندانند؟ أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين. یا ایشان را در هنگام آمد و شدشان بگیرد در حالی که آنها خداوند را از این عاجز ساختن نمیتوانند که ایشان را عذاب کند. أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرؤوف رحيم. یا ایشان را بعد از هوشدار گرفتار کند، پس بیگمان پروردگار شما مهربان و بخشاینده است. أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون. آیا به چیزهایی که خدا فریده است نمی نگرند که سایه های آن از راست و چپ در حال فروتنی به خدا سجده می کنند؟ ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون. آنچه در آسمان ها و آنچه در زمین است از جانداران و فرشتگان همه آنها به خدا سجده می کنند و ایشان سرکشی نمی نمایند. يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون. ایشان از پروردگار خود که بر ایشان حاکم است می ترسند و به آنچه به آن امر کرده می شوند به جا می آورند. وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون. و خدا هدایت داده است که دو معبود مگیرید، بیگمان او همان خدای یگانه است، پس از من و تنها از من بترسید. وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون. آنچه در آسمان ها و زمین است از آن اوست و دین همواره از آن اوست، پس آیا از غیر خداوند می ترسید؟ وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مستكم الضر فإليه تجأرون. و هر نعمتی که به شما ارزانی شده است از جانب خداوند است، سپس چون به شما مصیبتی برسد به سوی او می نالید. ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. باز چون مصیبت را از شما برطرف ساخت، در آن وقت گروهی از شما به پروردگار خود شریک می آوردند و به این ترتیب به آنچه از نعمتهای خیش به ایشان دادیم ناسپاسی می کنند. پس روزی چند بهره‌مند شوید، به زودی جزای خود را در خواهید یافت. ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم تالله لتسألن عما كنتم تفترون. برای چیزی که نمیدانند برای بتان قسمت از آنچه را به ایشان روزی دادیم اختصاص میدهند. به خدا که از آنچه افترا میکنید مورد سؤال قرار میگیرید.
ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون. و برای خدا دخترانی قرار می دهند. منزه است او از این که فرزندی داشته باشد و برای خیش آنچه را میل دارند مقرر می دارند. وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُم بِالْأُنثَىٰ ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ. و هنگامی به یکی از آنها از تولد دختر مژده داده شود، رنگ سیاه و چهرهش غضب آلود می گردد. يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. از سبب خبر بدی که به او داده شده از اقوام خود متواری می گردد. آیا آن را با قبول ننگ نگه دارد یا در خاک گورش کند؟ آه چی بد است آنچه حکم می کنند. للذین لا یؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو العزیز الحکیم. برای کسانی که با آخرت ایمان نمی آورند صفتهای زشت است و برای خداوند صفتهای عالی و اوست صاحب قدرت منی و با حکمت. ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. و اگر خدا مردم را به خاطر ستمگاری ایشان مؤاخذه کند هیچ جانوری را بر زمین نمی گذارد، ولی ایشان را تا وقت معین مهلت می دهد. پس وقتی که میادشان به سر رسید نه تأخیر می کنند و نه هم ساعتی پیش می روند. وَيَجْعَلُونَ لِلَّهِ مَا يَكْرَهُونَ وَتَصِفُ أَلْسِنَتُهُمُ الْكَذِبَ أَنَّ لَهُمُ الْحُسْنَى لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون. و آنچه را که خود از آن کراهیت دارند با خدا نسبت می دهند و زبانشان این دروغ را می گوید که ایشان را سرانجام نیک است. لاجرم برای ایشان آتش است و ایشان از پیشگامان دوزخ. تالله لقد ارسلنا الى من قبلك فزين لهم الشيطان اعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب الیم. با خدا که به امتهای پیش از تو نیز پیامبران را فرستادیم، پس شیطان اعمال زشتشان را به ایشان نیکو جلوه داد. امروز نیز شیطان یاورشان است و برای ایشان عذابی است دردناک. وما انزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. ما قرآن را جز برای این به تو نازل نکردیم که همان چیزی را که در آن اختلاف می ورزیدند بیان کنی و نیز هدایتی و مرحمتی باشد برای مؤمنان. والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآية لقوم يسمعون. و خدا از آسمان آب را فرستاد و با آن زمین را بعد از مرگ آن زندگی بخشید. حقا که در این نشانه است برای گروهی که گوش فرا می‌دهند. وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً نُسْقِيكُم مِّمَّا فِي بُطُونِهِ مِن بَيْنِ فَرْثٍ وَدَمٍ لَبَنًا خَالِصًا سَائِغًا
ذكرا للشاربين و بیگمان در چارپایان نیز برای شما درس عبرتی است از آنچه در شکم وی است. از میان سرگین و خون با شما چنان شیر خالص می نوشانیم که برای نوشندگان خوشگوار است. ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون. و از میوه های درختان خرما و تاک انگور و شراب نشه آور و روزی نیکو میگیرید. بیگمان در این نشانه است برای گروهی که عقل خیش را به کار میبرند. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. و پروردگار تو به زنبور عسل الهام کرد که از کوهساران و درختان و از چلاهایی که مردم می سازند برای خود خانه برگزین. سپس از همه انواع میوه ها بخور و از راههایی که پروردگارت برای تو هموار و تعیین کرده برو. از شکم آنها نوشیدنی با رنگهای گوناگون بیرون می شود که در آن شفایی است برای مردم. بیگمان در این نشانه است برای قومی که فکر می کنند. والله خلقكم ثم يتوفاكم ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا إن الله عليم قدير. و خداوند شما را آفرید، سپس شما را می میراند و بعض شما به ذلیل‌ترین دوره عمر بازگشت داده می شود، به گونه‌ای که بعد از آن که بسا چیزها را فرا گرفته بود باری دیگر چیزی را نمی داند. بیگمان خداوند دانا و تواناست. والله فضل بعضكم على بعض في الرزق فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء أفبنعمة الله يجحدون. و خداوند بعض شما را بر بعضی در روزی برتری داد، پس آنانی که برایشان برتری داده شده حاضر نمی شوند روزی خود را بر بردگان خود واگذار شوند تا ایشان مساوی گردند. آیا ایشان نعمت خدا را انکار می کنند؟ والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون. ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون. و خداوند برای شما از جنس خود شما همسرانی آفرید و از همسران شما برای شما فرزندان و نواسگانی آفرید و از چیزهای پاک به شما روزی داد. آیا به باطل یعنی بتان ایمان می آورند و به نعمت خدا ناسپاس می شوند و جز خدا کسی را پرستش می کنند که برایشان از آسمان ها و زمین چیز را روزی دادن نمی تواند و توانایی این کار را هم ندارد. فلا تضربوا لله الأمثال إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون. پس برای خدا همانندان قرار ندهید، بیگمان خدا میداند و شما نمیدانید.
ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. خداوند مثال میزند بنده مملوک را که بر چیز توانایی ندارد و کسی را که از نزد خود برای او روزی نیک دادیم، پس او از آن روزی پنهان و آشکارا خرج می کند. آیا این دو تن برابر بودن می توانند؟ ستایش خدای راست، ولی اکثر ایشان نمی دانند. وضرب الله مثلا الرجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأتي بخير هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم. و خداوند مثال زده است از دو نفر که یکی از ایشان گنگ است، بر چیز قدرت ندارد و بر دوش صاحب خود باری گران است، به هر جا که او را بفرستد خیری از آنجا نیاورد. آیا این شخص با کسی برابر شدن می تواند که به عدل دستور می دهد و خودش هم برای راست قرار دارد؟ ولله غیب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب إن الله على كل شيء قدير. علم غیب آسمان ها و زمین از آن خداوند است. آمدن قیامت به مانند چشم به هم زدن زود و آسان صورت می گیرد یا از آن هم نزدیکتر. بیگمان خداوند بر همه چیزها تواناست. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. و خداوند شما را از شکم مادران شما بیرون آورد در حالی که چیزی را نمی دانستید و برای شما گوش شنوا، چشم بینا و دل آگاه داد تا باشد که سپاسگزار شوید. ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. آیا با پرندگان که در جوی آسمان رام شونده اند، یعنی با پرواز می آیند، نظر نیفکندند؟ ایشان را در آنجا نگه نمی دارد مگر خدا. بیگمان در این نشانه هایی است برای گروهی مؤمنان. والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين. و خداوند از خانه های شما برای شما محل آرامش ساخت و از پوست حیوانات نیز برای شما خانه ها ساخت که در هنگام سفر خیش و در هنگام اقامت خیش آن خانه ها را سبک میابید و از پشم کرک و موی آنها اساسیه و سامان مهیا فرمود که تا وقت معین از آن کار میگیرید. والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون. و خداوند از آنچه آفرید برای شما سایه هایی به وجود آورد
و برای شما از کوهها پناهگاه‌هایی ساخت و برای شما پیراهن‌های آفرید که در گرما نگهبان شما باشد و پیراهن‌های آفرید که در جنگ نگهبان شما باشد. بدین گونه نعمت‌های خود را بر شما تمام می‌کند تا باشد که فرمان بردار باشید. فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ الْمُبِينُ. پس اگر روی برتابند بر تو جز این نیست که پیام آشکارا را ابلاغ کنی. يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون. نعمت خداوند را میشناسند باز از آن انکار می‌ورزند و اکثر ایشان ناسپاسند. ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون. و از روزی که ما از هر گروهی گواهی برمیانگیزیم سپس به کافران اجازه سخن گفتن داده نمی شود و نه هم توبهشان قبول می شود. وَإِذَا رَأَى الَّذِينَ ظَلَمُوا الْعَذَابَ فَلَا يُخَفَّفُ عَنْهُمْ وَلَا هُمْ يُنظَرُونَ. و هنگامی که ستمگاران عذاب را ببینند از ایشان عذاب تخفیف نمی شود و نه هم مهلت داده می شود. وَإِذَا رَأَى الَّذِينَ أَشْرَكُوا شُرَكَاءَهُمْ قَالُوا رَبَّنَا هَؤُلَاءِ شُرَكَاؤُنَا الَّذِينَ كُنَّا نَدْعُو مِن دُونِكَ فَأَلْقَوْا إِلَيْهِمُ الْقَوْلَ إِنَّكُمْ لَكَاذِبُونَ. و هنگامی که مشرکان شریکان خود را ببینند میگویند پروردگار ما اینها همان شریکان اند که ما به ایشان به جای تو نیایش میکردیم. در این حال مشرکان سخنشان را به رویشان زدن میگویند بیگمان شما دروغگو هستید. وَأَلْقَوْا إِلَى اللَّهِ يَوْمَئِذٍ السَّلَمَ وَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ. در آن روز همه خود را به خداوند تسلیم می کنند و آنچه را افترا می کردند از آنها گم می شود، یعنی آنها را در خلا می گذارد. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون. آنانی که کافر شدند و مردم را از راه خدا باز داشتند بر ایشان عذابی را بر بالای عذابی دیگری می افزایید به سبب اینکه فساد می کردند. وَيَوْمَ نَبْعَثُ فِي كُلِّ أُمَّةٍ شَهِيدًا عَلَيْهِمْ مِنْ أَنفُسِهِمْ وَجِئْنَا بِكَ شَهِيدًا عَلَى هَؤُلَاءِ وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ وَهُدًى وَرَحْمَةً وَبُشْرَى لِلْمُسْلِمِينَ. و روزی که ما در هر امتی از میان خودشان گواهی برانگیزیم و تو را بر اینها گواه بیاوریم و بر تو کتاب را نازل کردیم که هر چیز را توضیح می کند و هدایت، رحمت و نیز مژده است برای مسلمانان. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. بیگمان خداوند به عدل، نیکوکاری و بخشش به خویشاوندان امر کرده و از فحشا، کار ناپسندیده و ظلم نهی می کند. شما را پند می دهد تا باشد پند پذیر شوید. وَأَوْفُوا بِعَهْدِ اللَّهِ إِذَا عَاهَدتُّمْ وَلَا تَنقُضُوا الْأَيْمَانَ بَعْدَ تَوْكِيدِهَا وَقَدْ جَعَلْتُمُ اللَّهَ عَلَيْكُمْ كَفِيلًا إِنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا تَفْعَلُونَ.
پیمان خدا را چون متعهد می شوید ایفا کنید و سوگندهای خیش را بعد از تأکید آنها مشکنید، در حالی که واقعا خدا را بر سوگند خود ضامن گردانیده اید. حقا که خداوند آنچه را شما انجام می دهید می داند. ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة إنما يبلوكم الله به وليبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون. و مانند زنی مباشید که رشته خود را بعد از تابیدن آن میگسست و وامی تابید و به این ترتیب سوگندهای خود را در میان خیش بهانه‌ای برای فریبکاری ها قرار دهید و اینکه گروهی از گروهی دیگر سبقت جسته‌اند. حقیقت این است که خداوند شما را به این چیزها می آزماید و تا برای شما در روز قیامت چیزهایی را که در مورد آن اختلاف داشتید روشن سازد. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولتسألن عما كنتم تعملون. و اگر خدا میخواست شما را امت واحد میساخت و لیکن هر کی را بخواهد گمراه میکند و هر کی را بخواهد رهیاب میگرداند و البته در برابر اعمال خود مورد سؤال قرار داده میشود. ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم. سوگندهای خود را بهانه برای فریبکاری میان خیش مگردانید تا مبادا قدمی بعد از استوار شدن آن بلغزد و به سبب اینکه مردم را از راه خدا باز داشته اید عقوبت آن را بچشید و به شما عذاب دردناک عاید شود. ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون. و در برابر عهد خدا بهای ناچیز نستانید، بیگمان آنچه نزد خداست برای شما بهتر است اگر بدانید. ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. آنچه نزد شماست تمام یعنی فانی می شود و آنچه نزد خداست باقی می ماند و بیگمان مزد صبر کنندگان را به نیکوترین اعمالشان پاداش می دهیم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. هر کسی که کار نیک کرد، مرد باشد یا زن، و در صورتی که مسلمان باشد، پس بیگمان او را زندگی پاکیزه میسر میگردانیم و ایشان را به نیکوترین اعمالشان پاداش میدهیم. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. و چون قرآن میخوانی از شیطان رانده شده به خدا پناه ببر. إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون.
بیگمان بر آنانی که ایمان آوردند و بر خدا توکل می‌ورزند شیطان سلطه ندارد. إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون. سلطه او بر کسانی است که او را حامی خود قرار می‌دهند و نیز آنانی که به خدا شرک می‌آورند. وَإِذَا بَدَّلْنَا آيَةً مَكَانَ آيَةٍ وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا يُنَزِّلُ قَالُوا إِنَّمَا أَنْتَ مُفْتَرٍ بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ. و چون آیه را به آیه دیگر عوض کنیم و خدا بر چیزی که نازل می کند بهتر می داند، می گویند بیگمان تو مفتری هستی، بلکه اکثر ایشان نمی داند. قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين. بگو روح القدس این آیات را از جانب پروردگار تو به حق نازل کرده است تا مؤمنان را ثابت قدم گرداند و هدایت و مژده باشد برای مسلمانان. ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. و بیگمان ما میدانیم که کافران میگویند کسی که با او این آیات را میآموزد بشر است، زبان کسی که با او اشاره میکنند عجمی است و این قرآن به زبان عربی آشکار است. إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم. بیگمان آنانی که به آیات خدا ایمان نمیارند خدا ایشان را رهیاب نمی سازد و برایشان عذابی دردناک است. إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون. واقعا کسانی این دروغ را برمیبندند که به آیات خدا ایمان ندارد و ایشان خود واقعا دروغگویانند. من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم. هر کس که با خدا کافر شد بعد از ایمان خود خشم خدا بر اوست، مگر آن که مجبور ساخته شد ولی دلش به ایمان استوار بود، اما آن که به کفر سینه اش گشوده شد پس خشم خدا بر آنهاست و عذاب بزرگی در انتظارشان است. ذلك بأنهم استحبوا الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين. این عذاب از آن سبب است که ایشان زندگی دنیا را بر آخرت ترجیح دادند و اینکه خدا گروه کافران را رهیاب نمی سازد. أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون. ایشانند که خدا بر دلها، گوشها و چشمانشان مهر نهاده و هم ایشانند غفلت زدگانی واقعی. لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون. لا جرم در آخرت هم ایشانند زیانکاران. ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن
ربك من بعدها لغفور رحیم. اما واقعا پروردگارت برای آنانی که بعد از تحمل مصیبت هجرت کردند سپس به جهاد پرداختند و صبر کردند، حقا که پروردگار تو بعد از این در حق ایشان آمرزگار و مهربان است. یوم تأتی كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا یظلمون. روزی که هر شخصی بیاید و برای خیش جدال کند، به هر شخصی جزای آنچه کرده کاملا داده می شود و به ایشان ستم نمی شود. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. و خدا اهل قریه را مثال زد که از آرامش کامل برخوردار بودند و از هر جا برایشان روزی فراوان می آمد، پس در برابر نعمتهای خدا ناسپاس شدند. بنابراین خداوند بر ایشان به سبب آنچه مرتکب می شدند تلخکامی لباس گرسنگی و دهشت را چشید. ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. بیگمان به ایشان از میان خودشان پیامبری آمد ولی او را تکذیب کردند، پس در حالی که به ستمگاری خیش دوام میدادند ایشان را عذاب فرا گرفت. فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون. لذا از آنچه خداوند به شما روزی گردانیده حلالوار و پاکیزه بخورید و شکر نعمت خداوند را به جا آرید اگر او را میپرستید. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحیم. خداوند تنها به شما گوشت خود مرده، خون و گوشت خوک را حرام گردانیده و نیز آنچه با نام غیر خدا ذبح شده باشد، چون کسی ناچار شد در صورتی که ستم نورزد و از حد تجاوز نکند، پس بیگمان خداوند آمرزگاری مهربان است. ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. به هر چیزی که زبان شما با دروغ و حکم آن را بیان می کند مگویید این حلال است و این حرام است تا بدین وسیله بر خدا دروغ را افتراء کنید. بیگمان کسانی که بر خدا دروغ را افتراء می کنند هرگز رستگار نمی شوند. متاع قلیل ولهم عذاب علیم. از بهره‌مندی اندک مستفید می شوند ولی برایشان عذابی دردناک است. وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. و بر یهودیان صرف چیزهایی را که به تو پیش از این بیان کردیم حرام گردانیده بودیم. ما بر ایشان ستم نکردیم بلکه خودشان بر خویشتن ستم کردند. ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من
ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحیم. سپس پروردگار تو کسانی را که به نادانی مرتکب اعمال ناشایسته شدند ولی بعد از آن توبه کردند و نیکوکار شدند، بیگمان پروردگار تو بعد از این توبهشان آمرزگار و مهربان است. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. بیگمان ابراهیم به خودی خود یک امت بود، بنده بود فرمان بردار خدا و برکنار از انحراف و از زمره مشرکان نبود. سپاسگزار نعمتهای خدا، خدایی که او را برگزید و به راه راست رهیابش نمود. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. در دنیا برایش نیکویی دادیم و بیگمان در آخرت از زمره نیکوکاران است. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. سپس به تو وحی کردیم که آیین ابراهیم را پیروی کن، کسی را که از انحراف برکنار بود و از مشرکان نبود. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. واقعا شنبه و محدودیت های این روز بر کسانی قرار داده شد که در مورد آن اختلاف ورزیدند. بیگمان پروردگاری تو در میان ایشان در آنچه در آن اختلاف کردند در روز قیامت فیصله می کند. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. مردم را به راه پروردگارت به حکمت و پند نیکو دعوت کن و به ایشان به طریقی که بهترین و مطبوعترین طرق است مناظره و استدلال کن. بیگمان پروردگار تو کسی را که از راه او منحرف شد از همه بهتر می شناسد و نیز او راه یافتگان را از همه بهتر می شناسد. وَإِنْ عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ وَلَئِنْ صَبَرْتُمْ لَهُوَ خَيْرٌ لِلصَّابِرِينَ. و اگر مجازات می کردید پس به همان اندازه‌ای که با شما تعدی شده مجازات کنید و اما اگر شکیبایی ورزید این کار برای شکیبایان بهتر است. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. صبر کن و نیست صبر تو مگر به توفیق خدا و بر ایشان اندوهگین مشو و از دسیسه هایشان دلتنگ مباش. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.